یه خواننده دیگه داریم، یه خانومیه به اسم خانم فتانه، خواننده قدیمی، همیشه شاد میخونه. خیلی خوبه که همیشه فکر شاد کردن مردمی. خانم محترم، خانم خواننده، ولی یه کار داره میگه هم آفت جونه، هم نامهربونه، هم با دیگرونه، هم قدرم ندونه لامصب. خب تو چرا اینو داری میرقصی؟ بعد موقع رقص چرا جا دست کم میاری؟ بابا اینو بگی لامصب، اینی که داری تو میگی مجاز، اصلا باید گریه کنی، خنده و رقص نداره که، گندشو در آوردیم.